تو بیا خطالات بتاعك انا عندي وش عشان يخليش ليش يعني انت زعفنا شيء ما داش تعرفت تريني شلا تاجو اخي صامت تاجو ما داش شلا دام شد تا ما داش دام في تاسنا نخل ما هو سدونيس وقعد تاعنا ماس قعد تاجيش ماس إحساس قلبي بزرعي سالي بزرعي كيلو هذه خزانات بتشجع أنا مش ترى زعزع كني زعزع ما يالي يدوس زعزع ما يالي تيني جت يوم تسني جت يوم دون نوبة زي يوم بيبلغ معكم بس نوبة دون طعم بعبرة شايف بقمي أنشا بعبرة بمعنصو باستليا بوجسوا بزي أملو چی باته چی بله چی آره هر طوری پیدامین هاتی کثافت سجی گم هم نیرو براتش پیدی دیشو کثافت ندارم هیان گوشت نمونی خطی چه ورده و مال بیا گوشت بس کجا دست هیچی نه که دست دی خطی چه ورده و مال نیستم نونم چه بکنم و کوبرا دیدن کثافت سجی پیدی نیرم چه برای تیل ما عمل کنم یا دیشو امینه بجیم بیا امینه بجیم نه گزینه شو بالا گزینه شو امینه خیلی بجیم گزینه پیدلیده نه هرچی از این چند روز وقت مناش آوان ندارم سر بعد می اون شو برم حتی چی بود بعد اون شو برم یه گن دنیا جای مو توزه بری یه جای چیزی یه فکری کنم تو ولیش کی گم ادرای لگو خطه پس کنم زحمت خطه بوده خودی آدم به راستش کنی خدا هیچی دوام نداد دلگو نداد چه صافت کرد حالا میشینی تا زن زف کنه تا زن سیتسه شد کودی شد یعنی بیا یعنی بهتا یا یعنی خیلی خود سکنی خب نیخوام خب یه چی تیم از بری تا برام نرو چه شکلی سفروت خردش فهمال دایدو یه چی بیا یه چی رو بیا یه قابض بیا تا درارم بده براتیه تخوک بحث بکن چه صافت کن برو یه عشقاله بینی چه صافت ارپین داره انارم آوام نیده خواهی چنار نه روی چه صافت سای درو مکن دیشو جی خواهی فقط دیگه اومد آچم چه صافت چه صافت بیایید تا ریکارد کن تو دست چیزمو بواش بس کنم نراشت من چه ایتونه بردم از یه چند روز بست اومد چه صافت دیگه بود من دم
Kalkıyormuş. Ocak nasıl? انگشتر برام با چونش کنی؟ اینم گوزه گفیوتم. در آن میشه زایی روی ساخت آبیه. دیشکاس. نماد اشبیلی که بوزا خیلی میدار چه؟ چی بوز داره خوش؟ بوز براشته. اگر می‌رون ده حواس دی هست. اوه می‌نیتی گو. کاغذ نیست. به یه لحظه همه اینو خشینه بود. امورش چه شده است نیدره. بیشتر رکاب داشت. نیدره. چرش کنم. من هیچی ندارم. من چه انی بردم. پیچی ندارم. من چه نی بردم. باش کاشت تتیلی خوب بود. بیو ولی با این مجا چه نید کنم. این باطری برام داد. دیو پاده دیو چی نباس. دیو چی نباس. کاغذ دیدی؟ نه کاغذ خنی دارم. سر کاغذ که واشی داره. کاغذ موسی چه شوپی آوی بیا. علاج. جدیه تیم جامو بدم. یه ماشه نه آخر میگن. ریسه. ریسه سرزا. جدیه تمر. تو میگی زابرند. فکر می پرده که بیا. میاد چه. حساب نداری؟ حساب نداری برای چه خوب کردی؟ در دکتر بنام چی ما خیلی چه صافه. پس خوب سرد نه گفتی تلویتشونی. گفتم داشت این مدافع زدن تا پیلو ما درد اومد. همین چه صافه هر روز از روز چشی جنو تا حالا یه روز خشی نیرو. چی چه صافه دیدی زنم مازای مو. بدون استخونی رامت یو. بدون استخونی افسانه جاموفی. استود روزی نکنم ایو. افسانه جاموفی گرم ایده. باطل دبر. نیومد. یه باطل دبر. آزک. برام ما. دموزم بدیش که تمام بریم. نه بورش بعد صدایی خوب. دقیقه پیل نیده. یه پیل نارو. ابو اشت خلا. نه من چه نی بردمش. امینه چی بی؟ برای چی خبر خوشه کیه؟ اسکنه سنگال. از دست ما از قایس باد زفتیش که ناجیشی. از قریه شش کرای سوده خشت نونو پروتش نونو ساشید. دوام نداشت. انو میسوم. برای راست شکر و پوشش. به انگشت تمام ولوشی که. توندا پوشش. چه صافه. توندا پوشش. جام. پوشش. مدای رامی اوشا بعد برامی آرون دو بعد داشتم. باید برام. و پوشش. آه. تواس دمیده بو خاص. سیتی. تواس دمیده بو. کامو بیا. چه خبره؟ همین سو. بعد برام اوشا بیمار سو باستریم کنه. تا صبح چه امدوک. نه سکنم. سکنم. هیچ کاری نیست. و اگر تا اون به داد نیست بو بیاد تو. همین واسط کن ما. ایبینیتی کو. ایدی نوات یه دقیقه همیت نیکی. چون چه تحلیلات لاخت ورد نسلی. ده حق داشت شو زنده کنی. اربوط دارم. ایتای شکار چکیدی بگو چه تالا این زینه شو ولو چه دردی. ایتای همه تینه بو. سه شیگو. ولش نکنی. تمام بیا. سه شیگو. نه یه یه ساده بیلو که بیایو. این مدرسه سر گل بزنه نوات رو. من نخواهی. کوشات دامو زیران دیشو. من برام نشتاب. شاید الان تا. یه درد. مچ. تو درد. صبرم رو. من باستری میکنم چیک. مشو با باستری رو پاسو چه مکن. حواس دایید بو. هیچ زانره. اگر بستدار تکون مک. هیچ زامر. هیچ زامر. تا ابدا همین. پیل نداره یه پیگه پیل نداره. بیرش من ناش و امرا تا خون را ماش کنم فیا. هیچ مگه هاد. انو زننه. چی زننه؟ خب.
نه دست تیموری نه واسه برامون واسه همون خطویه این صد پیششه همون خطوی او قضا همه چیزا نه دشو برام وزول به صدر نه دشو برام بگه پامات توی کنی ماش نه دشو برام بگه ما فیلم کنه داده نه خوش داست من نه داده افراطی ما سیستی حق داره تحمل زندگی بدش مکن مرة خافز دامو دیده تلویزیون یا من دیشو مرد شکل انا بابا خود ببره انا بابا سبب ما دیشو بذار شات انا بیام جاینو آمد دیگه بمونه بعد دکتر خوابم بیازار باسه باشی خواب خوب ما جابني تشبه إذا تجون يوم ما أجيش بعد أنا أشوفها تكنو خلاص تبيش كابي زايدة دبرش دنا بينامي زمتمونا شوفي جامي كاشة تبنو ما جابت شبه دبرة ده خبايا دبرة مو باخذ اتشي دبرة ده باخذ ان شاء الله بس ما تقول ما باخذ ما ده شيء لا ما بيعني لي انت شو يعني لا خلي خبر ما لا خلي زبرش دمیو ما جامر چپن سر رو وای قیافش از اینکه خوی نزافه به رای دشعو دیوونه سر دیوونه به زبرش دمیو را بیا برادر تام بیا برا بابا اکبر ابو بیا دم دینش برا بیا برا خاطر بیا خاطر بیا برادر Gel.